بسم الله الرحمن الرحیم. بسیاری از افراد غیر مسلمان حتی نمیخواهند بدانند شهر سوخته یا همان پومپئی چرا هلاک شد و از بین رفته است. حتی اگر دلیل آن را هم بدانند نشنیده میگیرند. واقعیت از این قرار است که پومپئی شهری است که بسیاری از تاریخ‌شناسان را تحت تأثیر قرار داده. با اینی که بسیاری از انسان‌ها این نشانه ها را نادیده میگیرند، ولی بسیاری از این علائم امروزه نیز مشاهده می شود. پومپئی در ایتالیا کشور سمبل امپراتوری روم می باشد. شهر پومپئی نیز همانند قوم لوط به دلیل انحراف‌های جنسی سرنگون شد. در گذشته بسیاری از جوامع از بین رفتند. در جوامعی که انحرافات به وجود آمده توسط بلایای طبیعی سرنگون شدند. بنا به باورهای بسیاری از انسان‌ها امروزه حرام‌ها و حلال‌ها با هم قاطی شدند. انحرافات جنسی زیاد شده و انسان خودش را بسیار درگیر این دنیا کرده است. در انتهای این دوره قیامت خواهد شد. فلاکتی که این بار سراغ انسان‌ها خواهد آمد باعث از بین رفتن کل دنیا خواهد شد. جنگ‌ها، بیماری‌ها و تمام اتفاق‌هایی که امروزه می‌افتد نشانگر اصلی بروز قیامت است. انسان امروزه برای دسترسی به فضا هر کاری که می‌تواند انجام می‌دهد. اما همانطور که قوم پومپئی نتوانست از هلاکت فرار کند، زمان قیامت که برسد همه را دوچار خواهد کرد. هر موجود زنده حتما مرگ را خواهد چشید. در بسیاری از ادیان بزرگ بروز قیامت به تصویر کشیده شده. دانشمندان نیز از قیامت و به پایان رسیدن عمر زمین با توجه به اتفاقات اخیر و گرم شدن بسیار زمین خبر می‌دهند. چیزهایی که در پومپئی وجود داشت بسیاری از باستانشناسان را دچار حیرت کرده است. در تاریخ نوشته شده است که این شهر قبل از نابودی به یک جامعه فاسد پر از انحرافات جنسی، بی‌نزاکتی و غیره تبدیل شده بود. به همین دلیل در بسیاری از اقوام به این شهر گناهکاران گفته میشد. این شهر به غضب و نفرت خداوند دچار شده بود. باقی مانده شهر تا به امروز باعث عبرت برای همه انسان‌ها شده است. در قرآن کریم چنین حوادث ناگهانی از نابودی به طور مشابهی ذکر شده. تنها یک فریاد است و بس، و به ناگاه همه آنها خاموش شدند. یاسین 29. قوم پومپئی نیز همین گونه به طور کاملا ناگهانی از بین رفتند. انسان‌های بدبخت سنگ شده‌ای که از هزاران سال پیش تا به امروز باقی مانده است، تابلوی عبرت برای همه ما انسان‌هاست. خداوند متعال این گونه می‌فرماید: ما قبل از آنها بسیاری از قوم‌ها را نابود کردیم. شما هر یک از آنها را که می‌بینید و از آنها عبرت نمی‌گیرید. روزگاران پر عبرت تاریخ همانند قبرستان ملت هاست. بیدینی، انحرافات و ظلم از دلایل معلوم هلاکت و نابودی ملت هاست. پس از گذشت سالیان دراز هنوز پومپئی و انسان‌هایی که در آن سنگ شده‌اند نشانه عبرت برای انسان‌ها می‌باشند. شهر پومپئی از کشور روم در زیر خاکستر کوه آتشفشانی وزو همانند قبرستانی بزرگ شد. جسد بیش از هزاران انسان در حین انفجار در زیر خاکستر ماند. در سال 2017 در فضای مجازی انسان‌هایی که خود ارضایی می‌کردند بسیار وایرال شد. پومپئی شهری بیقانون بود که هر کاری در آن مجاز بود. نه تنها به گناه و فحشا به صورت قانونی اجازه داده میشد، بلکه رفتن مردان و گاهن زنان بسیار پولدار به خانه فحشا به عنوان کاری عادی جلوه داده میشد. نیازهای جنسی و رابطه داشتن همانند امروزه کاری خجالت‌آور نبود و مانند غذا خوردن و رفتارهای عادی و روزمره در نظر گرفته میشد. اما امروزه داشتن رابطه و برطرف کردن نیازهای جنسی با اصول درست انجام می شود. این شهر باستانی امروزه قابل بازدید می باشد. شهر پومپئی را در سال 1862 شروع به کندن کردند. انسان‌های سنگ شده‌ای که به حالت‌های فجیع جنسی همانطور مانده و سنگ شده بودند باعث جذب گردشگری در این منطقه شده. در سنگ نوشته‌های این شهر نیز علائم بسیاری از روابط جنسی مشاهده می شود که نشانگر فحشا در این شهر می باشد. از زمان گذشته تا به الان روی این جسدها و حالتی که خشک شده‌اند تحقیقات بسیاری انجام شده. انسانی که خود ارضایی می‌کرده پس از وایرال شدن در اینترنت توسط باستانشناسان این گونه تعریف شد: این انسان همانند سایر مردم این شهر در مجاورت کوه آتشفشان توسط مواد مذاب سوخته شده و مرده است. حالت بدن این فرد به این صورت بود که باعث جمع شدن دستها و عضو بدن آن شده.
بدن انسان پس از مرگ ثابت نمی‌ماند و پس از آن نیز تغییر حالت می‌دهد. فقط جسد انسانی که حالت خود ارضایی گرفته بود به این شکل در نیامده، بلکه باقی جسدهایی که کشف شده نیز به این صورت می باشند که جمع شدند و انگار جایی از بدن خود را گرفتند یا آن را نشان می دهند. این شهر قدیمی از گذشته تا به حال مورد بحث قرار گرفته می تواند سمبل عبرت برای همه ما انسان ها باشد. در پومپئی که نزدیک شهر ناپولی در ایتالیا است، در اولین حفاری ها جسدی پیدا شد که جمجمه آن بر اثر گرما و آب شدن شبیه به شیشه شده بود. این اسکلت با سایر اسکلت حیوانات و انسان‌هایی که در این مکان پیدا شده اند تفاوت داشت و حالتی درخشان و براق نسبت به سایر جمجمه ها داشت. بر اساس تحقیقاتی که روی خاکستر اطراف این جسد انجام شد، فهمیدند که دمای این ناحیه به بیش از 520 درجه رسیده و چربی بدن با گرمای زیاد ذوب شده و باعث بخار شدن بافت نرم مغز شده است. دومین دلیل عجیب بودن این جسد مدل استخوان‌های بدن آن میباشد که شباهت بسیاری به اجسادی دارد که در جنگ جهانی دوم هامبورگ توسط بمب‌های آتش‌زا کشته شده بودند. سال 79 پس از میلاد این شهر پس از فوران آتشفشان سوخته و در زیر خاکستر دفن شده بود که توسط باستانشناسان در سال 1748 حفاری شده و دوباره کشف شد. باستانشناس حرفه‌ای دکتر کارلوس در دیداری که از این شهر داشت اینگونه بیان می‌کند: در هنگام فوران آتشفشان خاکستر به صورت کاملا ناگهانی در تمام شهر پیچیده و باعث شده تا شهر زیر آن دفن شود. این شهر دفن شده همانند سایر شهرها دارای مراکز تجاری، باغچه‌ها و غیره بوده که همه زیر خاکسترها دفن شده بودند. شهر پومپئی شبه جزیره و دارای ساحل بوده است. در گذشته‌ها قبل‌تر از به وجود آمدن این شهر نیز انفجاری در این کوه آتشفشانی رخ داده بود. اما در آن زمان آنقدر شدید نبوده و هم در آن حوالی انسانی زندگی نمی‌کرده است. این انفجار را یک جغرافیدان یونانی کشف کرده بود، اما از این اتفاق به اهالی پومپئی چیزی نگفت، زیرا آنها به چیزی جز تفریح و فحشا فکر نمی‌کردند. حتی اگر این قضیه را به آنها می‌گفت، کسی به این موضوع اهمیت نمی‌داد. زلزله‌ای که قبل از این آتشفشان رخ داد می‌توانست گوشزد این اتفاق باشد. در آن زمان آنقدر زلزله می‌آمد که مردم فکر می‌کردند این اتفاق بسیار عادی است. یک محقق ایتالیایی زمانی که در ارتباط با این شهر تحقیق می‌کرد به نتایجی رسید که برایش غیر قابل باور بود. همه چیز در این شهر تبدیل به سنگ شده بود. پا، دست، سگ‌ها، مادرهایی که بچه‌های خود را بغل کرده بودند و سایر مردم همه سنگ شده بودند. همه این آثار در موزه‌ای در شهر ناپولی نگهداری می‌شود. دانشمندان بر این باورند که دلیل سنگ شدن اهالی این شهر خاکستر آتشفشان میباشد که پس از مدتی آنها را تبدیل به سنگ کرده است. این خاکستر روی بدن انسانها قالبی درست کرده و بدن انسانها به مرور زمان از بین رفته، ولی این قالب به صورت سنگ سالم باقی مانده است. انسانها بر این باورند که اتفاقهایی که در این شهر افتاده باعث آن فحشا، دعوا و انحرافات جنسی بوده و سنگ شدن انسانها نیز میتواند عبرتی برای همه ما باشد. آخرین حفاری در سال 2020 انجام شد که با تحقیقات به خانه یک فرد تقریباً 30 ساله دست پیدا کردند. جسد دیگری که پیدا شد یک فردی تقریباً 18 تا 20 ساله بود که نشانگر یک مرگ بر اثر یک انفجار آتشفشان بوده است. با توجه به نوع قرارگیری دستها و اعضای بدن انسانها مشخص می شود که مرگ آنها بسیار فجیح بوده است.